Dambayla. عاجل بگو این کاری کی است؟ استاد یک دلیل قانع کننده باید داشته باشیم. ما نفهمیم. شما نباید بچه را رقم لد میکردی. سلام آتا جان. و علیکم السلام. شیر oğlum morma. Yaxshimisan? Joning jo'rmi? آتا جان من maktab ketaman kiri Allah. Ey maşallah. Onang oshpazxonaga qo'ydim. Kitoblaringda hammasini oldingmi, o'g'lim? Yani Ota jon oldim men kitoblarimda. Ota jon buruz bilasiz, o'zbek tili biz ham bor. Ko'p qo'shiqlarni undan o'qib kelaman Ota jon. Ey maşallah, maşallah. Xudo hafiz. Salom başala. Salom başala. Dambayla. Dambayla deyman. Dambayla deyman. Vete jonga. Tuzyapti. سلام بر شما استاد. چی حال دارین؟ خوب هستین؟ شکر استاد. واجب کتابایتون رو باز کنین که ناوقت شده درس شروع میکنید.
عنوان درس امروز ما بچه‌ها ادبیات دری است. Oybek, Davay. bu soat nima biz bor? Yozdan chiqib haftaga bir daf'a o'zbek tili biz bor. Aymonda bo'lsa kitobcha yozsa kerak. Tilasan, anda dildorim tili. Ona til, onam tilasan, hamda dildorim tili. Ona til, onam tilasan, hamda dildorim tili. Ularsan. Oybek, nima uchun bu soat kelibdi? Ustoz اجازه بفرمایید. استاد ببخشید این زنگ ما زبان ازبکی داریم نه تاریخ. بشی ازبکی دیگه نه مضمون ازبکی داریم نه استاد ازبکی. باز کنید کتاب تاریخ داره. استاد به چه خاطر نمیمونین؟ چرا؟ در هفته 1 ساعت زبان ازبکی داشتیم اونم دیگه نمیمونه؟ گفتم که نیست. خاموش باش. زود باش کتاب تو باز کن. ما استاد ازبکی ما رو میخوایم. گفتم کتاب تاریخ تو باز کن. زبان ازبکی شناس. باز نمیکنم. تو بس آدم نمیشی نه؟ من میفهم که چیکار کنم. صبر کن. Oybek, ustoz manzil qilma. Kelib uradi. ishni qilolmaydi. agar biz birga bo'lsak hech kim ishni qilolmaydi. Bolalarimiz aytgan, Turkiyaga bir narsa shaytonni jahannamga bog'lab qo'yadi. Hech qo'rqmaylar. Men bo'lsam. Oybek, men qo'rqaman seni urmasam. Ulug'bay rost aytadi Oybek. Qo'rqmaydi. حالا میفهم که چیکار ازبکی میخوانی ها؟ شما چی؟ شما ازبکی میخوانیم؟ کجا رو سعید هستین؟ اینه کی نوشته کرده؟ عاجل بگو این کاری کی هست؟ کار تو هست نه؟
نه کار تو نمیتونه باشه. کار تو باشه حتما. بله. لق سعی میکنیم. بله. دستت بگی. دستت بگی. یلا. زود باش. زود باش. پاکو. کجا رسایی نستی؟ پاکو گفتم. Tuğçe. Bak. Ona tilinga baho berganingda ko'rib juda ham xursand bo'ldim. Va hech qachon meni so'zlarimni unutmagining. Har doim xalqing uchun, millating uchun, madaniyat, farhang va kulturing uchun o'zingni kurashchan bir ega tutganing. Va hech zamon xalqingni, madaniyatingni unutma. O'shandoqki Amir Temur bobomiz aytadi. Turk bolasi qo'rqsa boshidan iymoni o'chadi. Meni sen Amir Temurda navodalarimdandir. من گفتم اونو پاک کن، نگفتم برام از مشق بنویس. چی نوشته کردی؟ ها؟ استاد مدیر صاحب بیان. خودت چه باشی؟ برو. استاد کی میکنی؟ استاد. بسیار بیادب شده. استاد چرا میزنی؟ قدر چشم سفید من ندیده بودم. گناهی چی است؟ استاد چه میکنی؟ با کدام قانون است که شاگرد بزنی با چوب؟ بسیار چشم سفید است. از صبح تا هر چی برش میدون گوش نمیکنه. بسیار زبان باز شده. بچیم چرا زبان بازی؟ من زبان بازی نکردم، من زبانم دفاع کردم. استاد یک دلیل قانع کننده باید داشته باشین. به خاطر لطفاً این بچه. اگر نه از مکتب اخراج میکنم. مدیر صاحب بسیار زبان باز هستی. بس. بچیم چرا زبان بازی کردین؟ زبان بازی نکردم، من زبانم دفاع کردم. ما زبان ازبکی داشتیم تاریخ درس دادن. اگر زبان دفاع کردن جرم باشه ما همین الان مدیر صاحب کشه. نه بچیم. مدیر صاحب حق به جانب بچه است. این راست میگه. باید در زبان از احترام باید گذاشته شود. ببین چقدر شیرین زبان است، چقدر خوب گپ میزنه. ما یک هزاره هستم بیادر رو باشیم گوش کن. ما یک هزاره مو بجاست. ما به نمایندگی تمام قوم خود از این بچه پشتیبانی میکنم. از گپ پشتیبان ازدی هستم. من در زبان ما کس توهین کنم با مخودت تکش میکنم. ما را مفهمی مکشیم با مکرم. های استاد، شما نباید بچه را رقم لط میکردیم. ما به صفت یک تاجیک زبان خود دوست دارم و به صفت یک افغان، یک شهروند همیشه به ازبک‌ها احترام داشتیم و احترام میگذاریم. استاد از فردا شما اخراجی. بچیم ما از فردا برات استاد ازبکی تبرم میکنیم. بریم دارم. خیلی ببین.